اینکه خواسته و ناخواسته منو رنجوندی و بی هیچ منتی در قلب و زندگیم پذیرفتمت، نه نشان ضعف بوده و نه سادگیم. من تنها دوستت داشتم و این چیزی بود که تو هر روز با فهمیدن اون قوی تر می شدی و من غمگین تر. اما دیگه به خدا می سپارمت. برات نه خیر می خوام نه شر، نه ازت متنفرم نه دوستت دارم. من تو رو برای همیشه به حال خودت رها می کنم تا روزی بفهمی هیچ کس به اندازه من دوستت نداشت. بگذریم دیگه، نه شادیت خوشحالم میکنه و نه غمهات ناراحتم. اینا رو هم گفتم تا بگم بی خداحافظی رفتن تو ذات ما نیست. هر کجا دیدی، هر کجا خوندی، خدا نگهدار.